با نام و یاد خدا و عرض سلام خدمت شما بزرگواران، در جلسه 51 از اناتومی سمستر 4 هستیم با ادامه درس جدار خلفی بطن. در قسمت بطن بودیم و جدار خلفی بطن. در قسمت جدار خلفی بطن فضایی که در خلف بطن قرار داره گفته بودیم که یک مقدار احشا وجود داشتن که ما کلیه ها، حالب ها و قدوات فوق الکلیه خواندیم. بعد قسمت اویه که در جدار خلفی بطن قرار داشتن، ورید هایی که در جدار خلفی بطن میدن و اویه لنفاوی، کلا این قسمت ها رو مطالعه کردیم. امروز در جلسه 51 ادامه درس، یعنی بخش اوغدات یا گانگلیون های عصبی و رشته های عصبی که در نیه جدار خلفی بطن قرار دارن، اون قسمت هر خود شما مطالعه میکنیم که چون یک درس مشرعه ایر به دو بخش تقسیم میکنیم و دو جلسه مطالعه میکنیم، یک جلسه امروز و یک جلسه هم فردا همراه شما به قسمت بطن خلاص میشیم. خوب، بعد امروز عناوینی داریم به نام ابدومینال پریورتبرال پلکسوس، زفیره. پلکسوس یعنی شبکه، ما فارسی شبکه میگیم، به عربی زفیره میگن و به انگلیسی پلکسوس میگن. ابدومینال پریورتبرال پلکسوس، شبکه اعصابی که در قدام فقرات قرار دارن، در قدام ستون فقرات در بطن قرار داره. ابدومینال پریورتبرال پلکسوس یاد میشه. و دیگه لمبر پلکسوس داریم، یک شبکه عصبی که در نیه قطنی یا نیه لمبال قرار داره. خب بعد ما قبلا یک دفعه مطالعه کردیم که دو تا زنجیر سیمپاتیک داشتیم در دو طرف ستون فقرات، که این زنجیرهای سیمپاتیک از قسمت قاعده قف تا قسمت کوکسی ادامه داشتن و ما دیدیم که در داخل از اینا گانگلیون های قرار دارن یا اوغدات قرار دارن. اوغداتی که در دو طرف ستون فقرات بودن، این اوغدات ما به نام پارا ورتبرال گانگلیون میگفتیم. پارا ورتبرال گانگلیون یعنی اطراف ستون فقرات، این اوغدار میگفتیم. و شبکه‌ای که در اونجا بود میگفتیم پارا ورتبرال پلکسوس، شبکه اطراف ستون فقرات. حال یک غیر از این پاراورتبرال پلکسوس و گانگلیون ها، یک شبکه دیگه در قدام ابهر داریم. این شبکه عصبی در بطن که در قدام ابهر قرار داره، این شبکه کلن به نام از این قسمت تا این پایین، این کلن به نام پریورتبرال یاد میکنن، به نام پریورتبرال پلکسوس میگن. پریورتبرال پلکسوس، البته چون در داخل بطن به نام ابدومینال پریورتبرال پلکسوس میگن. پریورتبرال پلکسوس به شبکه و اوغدات گفته میشه که در قدام ابهر قرار دارن، که در قدام ابهر در داخل بطن قرار دارن، این میگم پریورتبرال پلکسوس میگن. اونایی که در دو طرف ستون فقرات بودن پاراورتبرال میگفتن، یک تفاوتی در اینجی هسته. پریورتبرال پلکسوس از منشأ، از قسمتی که ابهر داخل بطن میشه یا افوهه ابهری حجاب و حاجز، در داخل حجاب حاجز یک فوهه بود برای ابهر، فوهه ابهری حجاب حاجز میگفتیم. از اینجا شروع میشه تا قسمتی که به حوصله داخل شه، تا قسمتی که به پلویک بریم داخل میشه، کلن ایر به نام پریورتبرال پلکسوس میگفتیم، که یک شبکه کلانیه. پریورتبرال پلکسوس یک شبکه کلانیه، به خاطر آسانی کار و خاطر آسانی مطالعه این به شبکه های کوچکتر تقسیم میکنیم، این به شبکه های کوچکتر تقسیم میکنیم. یک شبکه به نام سیلیک پلکسوس یاد میکنن، یک شبکه به نام ابدومینال یا اورتیک پلکسوس یاد میکنن، یک شبکه هم به نام سوپریور هایپوگاستریک پلکسوس. یعنی پریورتبرال پلکسوس ما به سه قسمت تقسیم میکنیم. قسمتی از رشته های عصبی و گانگلیون هایی که در اطراف سیلیک ترنک و سوپریور میزانتریک
آرتری قرار دارن تا این قسمت به نام سیلیاک پلکسوس یاد میکنیم. اعصاب رشته های عصبی و گانگلیون هایی که در قدام ابهر از تحت سوپریور میزانتریک آرتری تا محل انشعاب از او تا محل انشعاب ابهر که به دو شعبه تقسیم میشه، این ساحر به نام اورتیک پلکسوس چون در داخل بطن ابدومینال اورتیک پلکسوس یاد میکنیم. بعد از محل انشعاب ابهر الی قسمتی که به حوصله پلویک بریم یا دهانه حوصله، این قسمت ای ساحر به نام سوپریور هایپوگاستریک پلکسوس یاد میکنیم. سوپریور هایپوگاستریک پلکسوس یاد میکنیم. خب پس ما کلن در قدام ابهر شبکه که داریم به نام پریورتبرا پلکسوس، ای به سنهیه سیلیاک پلکسوس و اورتیک پلکسوس و سوپریور هایپوگاستریک پلکسوس نظر به موقعیتی و تقسیم میکنیم. همچنین یک تعداد عقدات عصبی در اینجا وجود دارن، گره های عصبی وجود دارن، اینا به نام گانگلیون یاد میکنیم، به نام گانگلیون یا عقده ها یاد میکنیم. تجمع جسم و حجرات در اینجیه، جسم و حجرات عصبی. خب ما میفهمیم نیورون ها یک قسمت جسم دارن، بادی دارن و یک قسمت استطاله های دارن. بادی یا جسم اینا در همین جی قرار داره، در داخل همین گانگلیون ها قرار داره. خب بادی یا جسم حجرات گانگلیون میگیم، این گانگلیون ها یا عقدات نامگذاری شدن، این گانگلیون ها و عقدات نامگذاری شدن نظر به منشأ شریانی که دارن، اینا نامگذاری شدن نظر به مجاورت با همون شریانی که دستن، با همون شریانی که از مجاورت از اینا منشأ گرفته نظر به او نامگذاری شدن. مثلا این عقدات به نام سیلیاک گانگلیون یاد میکنن چون در اطراف سیلیاک آرتری قرار دارن، و این عقدات به نام سوپریور میزانتریک گانگلیون میگن چون در اینجی سوپریور میزانتریک آرتری قرار داره. در محل منشأ سوپریور میزانتریک آرتری عقداتی که وجود داره به نام سوپریور میزانتریک گانگلیون یاد میکنن. عقداتی که در قسمت ابهر و شریان کلیوی منشأ میگیره به نام اورتیکو رینال یاد میکنم، اورتیکو رینال یا ابهری کلیوی یاد میکنم. خوب بعد در قسمت پایینتر در قسمت شریان میزانتریک سفلی یا انفریور میزانتریک آرتری یک تعداد عقدات در اینجا وجود دارن، اینا رو به نام انفریور میزانتریک گانگلیون یاد میکنم. خوب ما در قسمت خود اعصابی که در داخل ای پلکسوس ها قرار دارن، اعصاب پاراسیمپاتیک اتونوم، اعصاب اتونوم گفته بودیم دو بخش داره، سیمپاتیک و پاراسیمپاتیک. اعصاب پاراسیمپاتیکی که در داخل عزیز زفیره داخل ایپلکسوس قرار داره دو منبع داره. اعصاب پاراسیمپاتیکی که در داخل عزیز زفیره هسته یا داخل عزیز شبکه هسته دو منبع داره. یک منبع بالایی که از عصب واگ منشأ میگیره، واگ از اجاب حاجز از این فوهه عبور میکنه، از فوهه البته مذرد از فوهه ایزوفاگوس یا میری عبور میکنه به دو ترنک انتریور و پوستریور یا دو جز انتریور و پوستریور تقسیم میشه. بعد شعبات عصبی از او شعبات پاراسیمپاتیکی از بالا داخل ازی زفیره میشه، داخل ازی شبکه میشه. یک منبع سفلی یا پینی داره که از اعصاب سکرال S2, S3, S4 که اینا اعصابی که منشأ میگیرید یک پلکسوس یک اعصاب به نام اسپلانشینیک نرو مساق، اسپلانشینیک نرو حوزلی یا پلویک اسپلانشینیک نرو مزاخ که اعصاب پاراسیمپاتیک از این اعصاب همراه از این اعصاب خارج میشد و میامد داخل حوزله. یک تعداد الیاف پاراسیمپاتیکی میامدن به سوپریور هایپوگاستریک پلکسوس به بطن میامدن. یک بخش پاراسیمپاتیک از سفلی از اسپلانشینیک نرو حوزلی میایه،
یک بخش اعصاب پاراسیمپاتیکی از بالا از عصب واگ میایه. هر دوی اعصاب چی از قسمت اسپرانشینگ نرو سوفلی بیایه و چی از قسمت عصب واگ از بالا بیایه، هر دوی اعصاب نیورون ها از اینا نیورون های پری گانگلیونیکه، یعنی قبل العقدویه یا پری گانگلیونیکه، که ما با شما پری گانگلیونیک و پست گانگلیونیک روز پیشتر تشریح کردیم که پری گانگلیونیک چی معنی میده و پست گانگلیونیک چی معنی میده، یه قسمت رو مطالعه کردیم. خب از این درس که خلاص میشیم، از قسمت اعصاب اوتونوم خلاص میشیم، عقدات که در جدار خلفی بعد به شکل پری ورتبرال پلکسوس قرار داشتم، این شبکه دیدیم که در جدار خلفی بطن قرار داشت و به این شکل شامل رشته های عصبی و گانگلیون ها بودن. هر کدوم نامگذاری های رو فهمیدیم و فهمیدیم که داخل از این رشته های پاراسیمپاتیک به چی شکل قرار داره. حالا میرسیم به اعصاب محیطی یا اسپاینال نرو. در پهلوی اعصاب سیمپاتیک و پاراسیمپاتیک، یعنی اعصاب اوتونوم، در پهلوی از این یک تعداد اعصاب داریم که از داخل نخاع شوکی منشا میگیرند. از خود هرام مغز یا از اعصاب مرکزی یا از نخاع شوکی یک تعداد رشته های خارج میشن از ستون فقرات که اینا رو به نام اعصاب شوکی یا اسپاینال نرو یا اعصاب محیطی یاد میکردیم. این اعصاب هم در هر نیه که خارج میشن یک شبکه میسازن، یک زفیره، یک پلکسوسی میسازن. پلکسوس یا شبکه‌ای که میسازن اینا مربوط به عصب نخاعی میشه یا عصب اسپاینال میشه. مثلا در نیه بازو براخیال پلکسوس میساختن، در نیه گردن سرویکال پلکسوس میساختن. در هر نیه اینها وقتی از ستون فقرات خارج میشن یک شبکه، یک پلکسوسی میسازن که در نیه بعد در داخل بعد یک شبکه میسازن که به نام لمبر پلکسوس یاد میشه. لمبر پلکسوس یا زفیره قطنی یاد میشه. زفیره قطنی یاد میشه. خوب این اعصاب از داخل ستون فقرات از خود نخاع شوکی منشأ گرفتن، از فورامین ها یا سوراخ هایی که در قسمت ستون فقرات بود خارج میشن. رشته ها وقتی خارج شدن جذر قدمی و خلفی دارن، هر دو جذر با هم یک جا میشن، یک اسپاینال نرو میسازن. اسپاینال نرو ها چند تا با هم یک جا میشن و یک شبکه یا پلکسوس میسازن. این پلکسوس یا شبکه که هسته یک تعداد الیاف از این خارج میشه و اعصاب این میسازه که به طرف ارگان هایی که باید تعصیب بشن و ارگان های هدف هستن به سمت از اونا میرن. از این شبکه یک تعداد الیاف خارج میشه. این الیاف به نام الیافی که به ارگان های که تعصیب میشه به اونها میرسن. بعد منشأ شروع لمبر پلکسوس یا زفیره قطنی از فقرات L1، L2 و L3 منشأ شروع فقرات همه پلکسوس قطنی از سوراخ های فقرات L1، L2 و L3 منشأ میگیره. از L4 هم مذارت ای L4 L1, L2, L3 اصلی و از L4 هم یک تعداد شعبات کمک میکنه یا همراه از این شبکه اشتراک میکنه به این شبکه. تمام شعبات نیه، یک تعداد شعباتی و شعبات قدمی و در قسمت پلکسوس لمبال شرکت میکنه. و همچنین از عصب T12 یا عصب 12 زهری از بالا که به نام سبکاستال نرو یاد میشه یا عصب تحت الضلعی یاد میشه، این هم کمک میکنه یا مشارکت میکنه یا یک جا میشه با عصب پلکسوس لمبال. در پلکسوس لمبال یا پلکسوس قطنی موقعیت از این در زخامت این عضله که به نام پسواس مجور یاد میشد. عضلات پسواس مجور مثل در زخامت از این عضله قرار دارن. الیافی که از اینا خارج میشه به این شکله، 6 شعبه از همین پلکسوس خارج میشه، از همین پلکسوس
لم بلکه ما گفتیم از فقره ال یک، ال دو، ال سه منشا میگیره. ال چهار هم یک شعبه کمکی به این صورت بیمیده، از تی دوازده هم یک شعبه کمکی به این صورت رضی شبکه میده. اصل تنه این شبکه ال یک، ال دو و ال سه، اصل شبکه این قسمته. ال چهار کمکی ره میکنه و همچنین تی دوازده به توسط یک شاخی از اینا میآید، یعنی کل عصب نمیآید، یک شاخی از این عصب شرکت میکنه. خوب، یک تعداد شبکه تشکیل شد، الیاف پس خارج میشه، شش شاخه یا شش شعبه از این پلکسوس خارج میشه و به طرف ارگان ها میرن، نظر به ارگانی که تصیب میکنن نامگذاری شدن. ای عصب از الیک هست، ای عصب رو به نام الیو هایپوگاستریک نرو یاد میکنم، الیو هایپوگاستریک نرو. دومین شاخه که خارج میشه از ای پلکسوس به نام الیو اینگوینال نرو یاد میشه، الیو اینگوینال نرو. سومین شاخه به نام جنتو فمورال نرو یاد میشه، جنتو یعنی نیه تناسلی، فمورال هم خود فمور، استخوان ران یا استخوان فمور، نرو هم که عصب، عصب تناسلی فموری یا فخزی یاد میشه. بعد شاخه چهارم به نام لترال کوتانیوس نرو آف تاید، لترال کوتانیوس نرو آف تاید، لترال وحشی، کوتانیوس جلد، نرو عصب، عصب کجا؟ عصب تای یا ران، عصبی که جلد سوهه وحشی ران تصیب میکنه ای عصب. بعد شاخه دیگه به نام فیمورال نرو، فیمورال نرو، فیمورال نرو. یک تا شاخه باز دیگه هم بدن میخونیم باز برای عضله ایلیاکوس میده که این شعبات از فیمورال نرو، یعنی خود از اینا عصب جداگانه نیم، شعبات از فیمورال نرو. بعد یک شاخه آخری ما به نام اوبتراتور نرو یاد میشه، مجموعا 6 تا عصب اوبتراتور نرو، فیمورال 2، لترال کوتانیوس نرو آف تای 3، جنتو فیمورال 4، الیو اینگوینال 5 و الیو هایپوگاستریک نرو 6. 6 تا عصب به ترتیب از خود پلکسوس لمبر منشا میگیرن. حال همی اعصاب ما گفتیم که این زفیره در زخامت عضله پسواس قرار داره، در زخامت عضله پسواس معجور قرار داره، پسواس معجور مثل قرار داره و با همی عضله یک مجاورت های میسازم. موقعیتی که قرار دارن در مجاورت ای از عضله قرار داره، نظر به مجاورت اینا ما میبینیم که در کجا قرار دارن. اولین عصب ما در قدام عضله پسواس مهجور قرار داره، به نام جنتو فیمورال نرو یاد میشه، جنتو فیمورال نرو. عصب دومی در قسمت اونسیونه، در قسمت اونسیه ای عضله سیر میکنه ای عصب که به نام اوبتراتور نرو یاد میشه، اوبتراتور نرو یاد میشه. اوبتراتور نرو که از اینجا میبینیم چون دور خورده ایده به خلف رفته، اوبتراتور نرو ای عصبی که در کنار اونسی ای عضله قرار داره، جنتو فیمورال در قدامی قرار داشت. چهار تا عضله هم در قسمت وحشی قرار دارن، یکی عضله از چهار تا عضله که در وحشی قرار دارن عضله الیو هایپوگاستریکه، الیو هایپوگاستریک نرو، طوری که میبینیم الیو هایپوگاستریک نرو در وحشی عضله، الیو اینگوینال نرو ای دومی شاخه ای هم در وحشی قرار داره، عصب فیمورال، عصب فیمورال نرو ای هم در وحشی خود عضله پسواس قرار داره و عصب لترال کوتانیوس نرو آف تای ای عصب هم در قسمت وحشی عضله پسواس وجود داره. یک عصب، دو عصب، سه و چهار عصب در قسمت وحشی، یک عصب در قسمت اونسی، یکی هم در قدامی و مجاورت داره. این قسمت درس متامینج کفایت میکنه، چون این شش رشته عصبی که ما گفتیم هر کدوم به صورت مشرح، همه شش رشته عصبی که گفتیم که از این پلکسوس منشا میگیرن، سیر از اینا که به کجا میرسن و از کدوم اعصاب منشا میگیرن، از کدام یک از اینا منشا میگیرن و کجا میرسن،
سیر از اینا در جلسه بعدی انشالله خود شما مطالعه میکنیم. درس ما در قسمت در امروز همین قسمت بود. روز بعدی ادامه درس بخیر خلاص میکنیم که به بخش حوصله برسیم. خب تا روز بعدی و درس بعدی شما رو به خداوند یکتا میسپاریم. خداوند یار و مددگار شما.